دامادم اومد پشت خطم گفت مامان با کی موقع شب صحبت می‌کنی؟ 110 داد زد مثلا چرا 110 زنگ زدی؟ فقط 20 روز به عروسیش مونده بود که خبر گم شدنش رسانه‌ای شد و رسانه‌ها تلاش کردند تصویر کثیفی از این دختر منتشر کنن تا یه جورایی مجرم رو توجیه کنن. شب آخر با مادرش تلفنی صحبت کرد اما 40 دقیقه بعد هیچ اثری ازش نبود و یهو ناپدید شد. به کانال Criminal Shadows خوش اومدید. من شهدخت هستم، راوی این پرونده و اگر مخاطب پرونده های جنایی هستی تا آخر این ویدیو کنارم باش. بریم به شهر مشهد. حدیث اسلامی متولد 14 اردیبهشت 76 اهل مشهد بود. این دختر 26 ساله تک دختر خانوادش بود و فقط یه برادر داشت. سال 91 مادر و پدرشون از هم جدا میشن و بچه ها با مادر زندگی میکنن. مادر خانواده یعنی خانم رمضانی هم شاغل بود و حدیث رو حمایت میکرد. براش ماشین خریده بود و بهش یاد داده بود چطور روی پای خودش بایسته. حدیث فیلمبردار و عکاس مراسم عروسی بود و بیشتر شبا توی تالارهای معروف مشهد مشغول فیلمبرداری و عکاسی از مراسم عروسی بود. توی کارش خیلی حرفه‌ای بود و بین همکاراش محبوب بود. یه شب توی یکی از مراسمی که مشغول فیلمبرداری بود، یکی از همکاراش که به تازگی صیغه یه مرد شده بود میاد سراغش و بهش میگه برادر شوهرم تو رو دیده و پسندیده. برادر شوهر این خانوم مسعود 35 ساله بود که چشمش حدیث رو گرفته بود و از زن صیغه برادرش خواسته بود با حدیث صحبت کنه تا یه باب آشنایی باز بشه و اونا بتونن رابطه‌شون رو شروع کنن. حدیث و مسعود توی تاریخ 8 آبان 1400 رابطه‌شون رو شروع میکنن، اما مسعود از اون پسرایی بود که از اول رابطه خیلی مرموز و مشکوک رفتار میکرد. جدا از این موضوع وقتی مسعود میبینه حدیث توی کارش چقدر حرفه‌ایه و داره خوب پول در میاره، بهش میگه به جای اینکه با یه گروه فیلمبرداری کار کنی و هر سری بری توی یه باغ تالار مشغول به کار بشی، بیا زمینی که من سمت روستای بهار دارم و با هم بسازیم، توش یه تالار درست کنیم، به زوجا اجاره بدیم و از فیلمبرداری و اجاره اون باغ کلی پول در بیاریم. حدیث استقبال میکنه و بعد از گذشت 1 سال از رابطهشون تصمیم میگیرن با هم ازدواج کنن. اما توی این 1 سال مادر حدیث خیلی حس خوبی به این رابطه و این پسر نداشته، ولی از اونجایی که علاقه دخترش رو به این پسر میدونسته و ازش با خبر بوده زیاد مخالفت نمیکنه. توی این مدت حدیث و مسعود اون زمین رو با هم ساختن، توش یه تالار درست کردن و یه خونه کوچولو که توی این حد فاصلی که میخوان عروسی بگیرن اونجا زندگی کنن. بالاخره مادر حدیث اجازه داد تا خانواده مسعود بیان خواستگاری. شب خواستگاری مسعود با 2 تا از برادراش و مادرش اومده بود. وقتی صحبت از مهریه شد، مسعود گفت من یه باغ در حال ساخت دارم که دوست دارم اونو به عنوان مهریه به همسرم هدیه کنم، چون توی دوران آشنایی و دوستیمون با هم دیگه اونجا رو ساختیم. وکالت زمینه ولی الان ویلا ساخته شده، همون به عنوان مهریه مادر حدیث با این قضیه مخالفت کرد و گفت اصلا نیازی به زمین نیست و همون سکه رو به عنوان مهریه در نظر بگیریم. دختر ما نیازی به زمین نداره، طبق عرف سکه مهر کنید. اما مسعود پافشاری میکنه که نه، من دوست دارم اون زمین رو به همسرم هدیه بدم. باشه سکه هم مهر میکنیم. در نهایت اون شب یه صیغه محرمیت خونده شد و بعد عقد رسمی صورت گرفت و این 2 نفر دوران شیرین عقدشون رو شروع کردن. اما چیزی که عجیب بود این بود که حدیث به جای اینکه هر روز خوشحال تر باشه بیشتر ناراحت و نگران بود و این نگرانی و ناراحتیش انقدر برای همکاراش عجیب بود که مدام پیگیر حالش می شدن تا ببینن حدیث برای چی انقدر توی خودش میره، فکر و خیال میکنه و همیشه ناراحته. بالاخره یه روز حدیث پیش یکی از همکاراش به حرف میاد و با این دوستش که همکارش هم بوده درد و دل میکنه. بهش میگه از روزی که با مسعود عقد کرده
پشیمونه. از طرف دیگه مادر حدیث در حال خرید جهیزیه بود و کلی بابتش ذوق داشت، اما خود حدیث نسبت به خرید جهیزیه مقاومت میکرد. مدام به مامانش میگفت نمیخوام چیزی برام بخری یا انقدر خرید نکن و همین قضیه باعث تعجب مامانش شده بود، چون براش عجیب بود مگه میشه یه دختر از سر و سامون گرفتن خودش ذوق نداشته باشه و براش عجیب بود که چرا حدیث خوشحال نیست و مدام مانع خرید کردنش میشه. نزدیکای عید حدیث و مادرش میرن شمال خونه خالش، اما هنوز یه روزم نگذشته بود از رسیدنشون که حدیث برای مامانش بهونه میاره که باید برگرده مشهد، چون مسعود بهش گفته قصد داره با حدیث بره مسافرت. و خب از اونجایی که این مادر از علاقه دخترش به این پسر با خبر بود مانعش نمیشه و با دل دخترش راه میاد. اما در واقع این دختر به خاطر شکی که به مسعود داشت برگشته بود مشهد تا بتونه مچ مسعودو بگیره و تعقیبش کنه. بعد از گذشته یه هفته مادر حدیث همچنان شاهد ناراحتی و پریشونی دخترش بود و براش عجیب بود که چرا این دختر انقدر تو خودشه، انگار یه دردی داشت، یه ناراحتی که نمیتونست به زبون بیاره و مدام میریخت توی خودش. توی دوران عقد مادرش هرچی برای جهیزیه میخرید طبق خواسته خود حدیث میبرد توی اون باغ و اونجا میچید. جدا از اینکه حدیث همیشه شبا میرفت خونه پیش مادرش، اما توی هفته یکی دو شبم با مسعود توی اون باغ میموندن و یه جورایی با هم زندگی میکردن، اما فقط جشن عروسی نگرفته بودن. یه روز حدیث به مادرش میگه مسعود پول لازم شده و گفته روی قولنامه اون باغ 1 میلیارد وام میدن. مادر حدیث تعجب میکنه، میگه الان با سند رسمی 1 میلیارد نمیدن، چجوری روی قولنامه میخواین 1 میلیارد وام بگیرید؟ در واقع مادرش مخالفتی با این نداشت که بخواد قولنامه رو به اونا بده، اما جالبه که مسعود دیگه حرفی از قولنامه نمیزنه و مستقیم به حدیث نمیگه برو قولنامه رو از مادرت بگیر وردار بیار باغ. و مکالمه مسعود و حدیث از زبون حدیث به گوش مادرش رسیده بود، تا اینکه مادر حدیث دوباره میره شمال و وقتی شمال بوده مسعود ساعت 9 صبح با مادرزنش تماس میگیره و شروع میکنه به احوال پرسی و این کارش خیلی غیر طبیعی بوده. یعنی در شرایط طبیعی هیچ وقت این داماد به مادرزنش زنگ نمیزده و اینجوری احوال پرسی نمیکرده، اونم ساعت 9 صبح. مسعود به مادرزنش میگه دلم براتون تنگ شده، کجایید؟ کی برمیگردید؟ مادر حدیثم که از همه جا بیخبر بوده میگه رامسرم، 1 شنبه برمیگردم. چیزی شده؟ اونم میگه نه، فقط میخواستم احوال پرسی کنم. اما دروغ میگفت، داشت آمار مادرزنش رو در می آورد. در واقع مسعود از نبودن مادرزنش داشت سوء استفاده میکرد و 10 صبح همون روز در حالی که حدیث توی باغ خواب بوده سویچ ماشین حدیث رو بر میداره و بی اجازه میره خونه حدیث و مادرش سراغ کیف مدارکا تا قولنامه باغ رو برداره. وقتی مادر حدیث برمیگرده مشهد یه مدرکی نیاز داشته تا یه کار اداری انجام بده. میره سر کیف مدارک که یه کیف رمزدار بوده، اما متوجه میشه رمز کیف خراب شده و اون قفل رو با هر شرایطی که بود باز میکنه تا بتونه اون مدرک مورد نظرش رو برداره و فوراً از خونه میزنه بیرون. توی مسیر یهو یادش میاد اون پوشه زردی که قولنامه باغ توش بوده رو توی کیف مدارک ندیده. یکم شک میکنه، فکر میکنه شاید داره اشتباه میکنه، اما به محض اینکه برمیگرده خونه میره سراغ کیف مدارک و میبینه بله هیچ خبری از اون قولنامه و پوشه زرد رنگش نیست. اون شب حدیث مراسم داشت و سر کار بود. مادرش باهاش تماس میگیره و ازش میپرسه حدیث جان، تو از توی کیف مدارک قولنامه رو برداشتی؟ دادی به مسعود؟ اما حدیث میگه من اصلا به کیف مدارک دست نزدم. مادرش بهش اطلاع میده که قولنامه نیست که نیست و به مدت 20 روز کل خونه رو زیر و رو میکنن، ولی اون قولنامه پیدا نمیشه. یه شب که حدیث پیش مسعود توی باغ بوده به مادرش پیام میده تا ببینه مامانش تونسته قولنامه رو پیدا کنه یا نه، چون فکرش انقدر درگیر بوده که از نگرانی خوابش نمیرفته. مثل اینکه حدیث خیلی نامحسوس از مسعود پرسیده بود قولنامه رو تو برداشتی، ولی متاسفانه با پرخاشگری
مسعود مواجه شده بود. چند شب بعد وقتی حدیث پیش مادرش بود دوباره پیگیر قولنامه میشه و مامانش بهش میگه بابا انقدر نگران نباش، نهایتا میریم جایی که قولنامه رو نوشتن یه نسخه دیگه ازش میگیریم. اما همونجا مادرش به حدیث میگه حدیث جان یه چیزی بهت میگم ناراحت نشیا، کلید این خونه رو جز من و تو و مسعود هیچ کس دیگه ای نداره و اون قولنامه جز مسعود به درد کسی نمیخوره. حدیث یه لحظه به هم میریزه و عصبی میشه، چشاش پر از اشک میشه و میپره وسط حرف مادرش. میگه مامان اگه چیزی که توی ذهنمه همونی باشه که توی ذهنته من ساکت نمیمونم. مادرش میگه احتمالاً مسعود قولنامه رو برداشته که بره وام بگیره اما موفق نشده و بعدش هم روش نشده که بیاد مدارکو برگردونه. حدیثم با همون حال بعدش میگه مامان من دیگه نمیتونم سکوت کنم، اینا رو باید لوشون بدم. مادرش هم تعجب میکنه که چه اتفاقی افتاده که من ازش بیخبرم، کیو لو میدی؟ چیو لو میدی؟ اون شب بالاخره حدیث با اصرار مادرش لب باز میکنه و میشینه با مادرش درد و دل میکنه. حدیث میگه مسعود جدیداً خیلی دروغ میگه، عوض شده، مرموزه و پنهانکاریاش تمومی نداره. برای مادرش تعریف میکنه یه روز که توی باغ مشغول تمیزکاری بوده پشت یخچال آشپزخونه به یه جعبه برمیخوره که براش آشنا نبوده. از روی کنجکاوی در جعبه رو باز میکنه که میبینه داخل اون جعبه یه کلته با تمام تجهیزاتش. همونجا مسعود رو صدا میکنه، میگه بیا اینجا ببینم این چیه؟ مال کیه؟ اسلحه تو خونه ما چی کار میکنه؟ اما مسعود شروع میکنه به داد و بیداد کردن که تو چرا همه جا سر میکشی؟ چی کار به این جعبه داشتی؟ سورپرایزمو خراب کردی. من این کلتو به عنوان هدیه ماهگردمون خریده بودم، حالا سورپرایزم خراب شد. مگه رئیس مافیایی که برای ماهگرد به همسرت کلت هدیه میدی؟ آخه این چه سورپرایزیه؟ حدیث در ادامه به مادرش میگه بعد از اون شب اون کلت از توی خونه ما ناپدید شد و چند روز بعد مسعود 2 تا کلت دیگه آورد و گفت اون کلتو فروخته و 2 تا کلت خریده، یکی برای من یکی برای خودش. مادرش ترسیده بود، باورش نمیشد داره از حدیث چی میشنوه. بهش میگه به اون کلتا دست نزدی که، اما نمیدونست که حدیث نه تنها به اون کلتا دست زده بلکه با یکیشون شلیکم کرده. مسعود به حدیث گفته بود چون داریم توی باغ زندگی میکنیم به خاطر امنیت خودمون باید کلت نگه داریم که اگر شرایط غیر طبیعی پیش اومد بتونیم از خودمون دفاع کنیم و حتی تیراندازی کردن با اون کلت رو به حدیث توی باغ یاد داده بود. حدیث به مادرش گفت مسعود و برادراش دارن با هم یک کارایی میکنن، همش دروغ میگن. هر وقت میپرسم کجایی، چرا دیر میای خونه، میگه مهمونی بودم با داداشام. من حتی چند شب پشت سر هم مسعود و برادراشو تعقیب کردم. مادر حدیث عادت داشت تا حدیث بر نمیگشت خونه شبا خوابش نمیبرد، به غیر از شبایی که از قبل به مامانش اطلاع میداد که قرار شبا پیش مسعود توی باغ بگذرونه یا بعد از کارش قراره بره یه سر به مسعود بزنه و برگرده خونه. ولی چند شبی دیر میاد خونه بدون اینکه به مادرش اطلاع بده و همین موضوع مامانش رو نگران کرده بود. حدیث به مادرش میگه اون شبایی که دیر اومدم خونه رو یادته که بهت گفته بودم میرم به مسعود سر بزنم یا اصلا بهت چیزی نگفتم؟ اون شبا من به مسعود سر نزدم بلکه رفتم تعقیبش کنم. چند باریم توی جاده گمشون کردم چون حس میکردم کسی توی زندگیشه یا داره به هم خیانت میکنه. حتی یه شب تا ساعت 3 صبح رفتم دم انبارشون منتظرش وایسادم تا بالاخره اومد. حدیث میگه احتمال میدادم با برادراش رفته باشه مهمونی، ولی بعد از اینکه مسعود میاد میبینه مسعود خیس عرقه. نه خودش نه برادراش هیچ کدوم موبایلاشون رو جواب نمیدادن و وقتی رسیدن گفتن گوشیامونو توی انبار جا گذاشتیم. اما حال مسعود خیلی بد بود، استرس داشت و نگران بود. حدیث به مادرش میگه مسعود و برادراش کارای خطرناکی میکنن که منو میترسونه. اونا با همون اسلحه‌ای که توی خونه ما بود و من باهاش شلیک کرده بودم
یه نفر رو به قتل رسوندن. برای همین دیگه نمیتونم سکوت کنم و میخوام لوشون بدم. مادرش نگرانتر میشه چون اثر انگشت حدیث روی اون اسلحه بوده و امکان داشت دامادش از این قضیه سوء استفاده کنه. اما حدیث بهش میگه نگران نباش. من از اون کلت و از خودم توی اون لحظه‌ای که داشتم باهاش توی باغ تیراندازی میکردم و زیر نظر مسعود آموزش میدیدم فیلم و عکس گرفتم و همه اون مدارک توی گوشی و لپتاپمه. مسعود اون شب به حدیث گفته بود یه جا بین دوستاشون دعوای بدی شده و اون و برادراش ناچار شدن برن اونجا تا به اون دعوا پایان بدن. اما چیزی که برای حدیث سوال بود این بود که چرا گوشیاتون رو نبردین؟ مسعود بهش میگه نمیتونستیم اونجا گوشی ببریم. میدونید دیگه به خاطر این گوشی نبرده بودن که بعدها از روی سیگنال گوشیاشون گیر پلیس نیفتن. البته اگر مرتکب جنایتی شده باشن. حدیث کنجکاوتر از اون چیزی بود که فکرشو کنید و خب حقم داشت چون تازه زندگیشو شروع کرده بود و بالاخره باید یه جا متوجه میشد که دلیل این پنهونکاریای شوهرش و این همه دروغ چی بوده. برای همین میره سراغ گوشی مسعود و از توی پیامهاش متوجه میشه که اون شب مسعود و برادراش جدی آدمو کشتن و بعد از شر اون اسلحه خلاص شدن. علت این که این دختر به مادرش میگفت جهیزیه نخر در واقع همین بود، چون با این شرایط و چیزایی که از مسعود و خانوادش فهمیده بود مطمئن نبود میخواد این رابطه رو ادامه بده یا نه. مادر حدیث بعد از شنیدن حرفای دخترش دلداریش میده و میگه مسعودو ول کن، طلاقتو میگیرم، اگه فکر میکنی اینا خلافکارن نباید باشون زندگی کنی. اما حدیث نگران و ناراحت حرف مردم بود که بعد از جداییش از مسعود ممکنه مردم قضاوتش کنن. توی آخرین استوری پیج اینستاگرامش نوشت مثل مویت حرف مردم را رها کن پشت گوش. انگار تصمیمش رو گرفته بود که با مسعود دیگه ادامه نده، اما تا اون روز به خاطر علاقه شدیدی که به مسعود داشت نتونسته بود اونو برادراشو به پلیس لو بده. روز بعدش مادر حدیث غذا درست میکنه و مثل همیشه میخواسته بره سر کار که متوجه میشه مسعود با حدیث تماس گرفته و پشت تلفن داره بهش میگه داری میای با خودت لپتاپو بیار و این لپتاپ تنها وسیله‌ای بوده که حدیث همه اون مدارکی که بر علیه مسعود و برادرش داشته رو توی اون ریخته بوده و نگه می داشته. حدیث به مادرش میگه ناهارمو بر می دارم میرم پیش مسعود، شبم مراسم دارم میرم سر کار، بعد میام خونه. اما همون شب مادرش باهاش ویدیو کال میکنه و حدیث بهش اطلاع میده که مسعود باغه، منم غذا نمیخورم و شاممو میبرم باغ تا با مسعود غذا بخورم. 29 مهر 1400 ساعت 11:30 شب حدیث کارش تموم میشه و از تالار عروسی میاد بیرون. اون شب مادرش یکم تب داشته و توی مسیر با حدیث تماس میگیره و با دخترش صحبت میکنه. بهش میگه حدیث جان میشه امشب نری باغ؟ اما حدیث بهش میگه نه مامان نمیتونم نرم، مسعود شام نداره و قراره با هم شام بخوریم. از طرفی مسعود به هم گفته با هم کار داره. حدیث به مادرش میگه نگرانی تو درک میکنم، اما این قضیه‌ای که بهت گفتم مال الان نیست، من خیلی وقت درگیر این قضیه‌ام، فقط جدیداً تونستم این موضوع رو باهات در میون بذارم. نگران نباش، به محض اینکه برسم باغ باهات ویدیو کال میکنم و صحبت میکنیم. متاسفانه تلاش‌های مادر حدیث بیفایده بود و این دختر هیچ وقت به خونه مادرش بر نمیگرده. ساعت 12:25 مادرش باز نگران میشه چون خبری از حدیث نبود. چندین بار با گوشیاش تماس میگیره اما اون گوشی رو جواب نمیداد. با مسعودم تماس میگیره اما اونم جواب نمیداد. با همون حال بد و تبی که داشت فوراً لباس میپوشه و راه میفته به سمت باغ. توی مسیر مسعود بهش زنگ میزنه که ببینه مادرزنش چرا انقدر زنگ زده، چی کار داشته. مادر حدیث به مسعود میگه معلومه شما کجایین، چرا حدیث گوشیشو جواب نمیده، تو چرا گوشیتو بر نمیداری؟ مسعود بهانه میاره که متوجه زنگ خوردن گوشیش نشده چون توی آشپزخونه بوده و داشته برای حدیث میوه میشسته و میگه حدیث توی راه و قراره بیاد اینجا،
نگران نباشید، من خودم الان دوباره باهاش تماس میگیرم. در واقع یه جورایی میخواسته مادر زنش رو آروم کنه. مادر حدیث توی مسیر دوباره با حدیث تماس میگیره که یهو هر دوتا گوشی حدیث خاموش میشه و بعد مسعود به مادر زنش زنگ میزنه و میپرسه مامان الان کجایی؟ زود خودتو برسون. فکر کنم حدیث رو دزدیدن یا تصادف کرده. این مادر همونجا به مسعود شک میکنه. بهش میگه توی راه باغم به پلیسم زنگ زدم که مسعود یهو قاطی میکنه. میگه چرا با آبروی من بازی میکنی؟ چرا به پلیس زنگ زدی؟ در صورتی که مادر حدیث اصلا با پلیس تماس نگرفته بود و این حرفو همین جوری زده بود که ببینه ریاکشن مسعود چیه. وقتی میرسه مسعود از در باغ میاد بیرون در حالی که یه چراغ قوه توی دستش بوده و فوراً در ماشین مادر زنش رو باز میکنه و میشینه توی ماشین. مادر حدیث متوجه میشه دامادش خیس عرقه و روی صورتش جای زخم و خراش داره. انگار با یه نفر درگیر شده. همونجا یاد حرف حدیث میفته که گفته بود مسعود شب قتل حسابی عرق کرده بود و به هم ریخته بود و عصبی بود. کنار گوش مسعود ورم کرده بود، روی پیشونیش جای زخم داشت و پشت پلکش جای خراش ناخون بود. مادر زنش ازش میپرسه چه اتفاقی برات افتاده؟ اینا جای چیه؟ مسعودم میگه چیزی نیست، خوردم به در. اما اجازه بده باور نکنیم که در پیشونی و پلکتو زخم کرده یا ورم پشت گوشت به خاطر برخورد با دره. با چه زاویه‌ای خوردی تو در که این همه آسیب دیدی؟ مسعود زرنگ بازی در میاره و مادر زنشو میکشونه سمت تالار عروسی که اون شب حدیث اونجا فیلم برداری داشته، حوالی شاندیز مشهد. توی مسیر این مادر با پلیس تماس میگیره، به همکارا و دوستای دخترش هم زنگ میزنه تا شاید اونا یه خبری از حدیث داشته باشن و بتونن آرومش کنن. اما هیچ کس از حدیث خبر نداشت و همشون میگفتن حدیث ساعت 11:30 کارش تموم شد و راه افتاد سمت خونه. نکته جالب اینجاست که وقتی حدیث و مادرش تلفنی صحبت میکردن، حدیث توی مسیر باغ بوده و کمتر از 10 دقیقه فاصله داشته با اونجا. اما مسعود در تلاش بود که ذهن مادر زنش رو منحرف کنه و بکشونه سمت محیط کار حدیث. و جالبتر از همه اینه، با وجود اینکه این مادر با پلیس تماس گرفته بود، هیچ نیرویی به اونجا اعزام نمیشه و در نهایت این مادر مجبور میشه حضوری بره یکی از کلانتری‌های منطقه، اما در کلانتری رو روش باز نمی‌کنن، چه برسه به این که به کارش رسیدگی کنن. بعدش با مسعود رفتن سمت پاسگاه خیام و خود مسعودم اونجا شکایت ثبت کرد که زنشو با تمام وسایلش که شامل ماشین و 2 گوشی‌ها و لپتاپش بوده دزدیدن. هیچ کس از خانواده مسعود اون شب پیگیر این اتفاق نشد و حتی یه زنگ به این مادر نزدن بپرسن چه اتفاقی افتاده، چی شده، حدیث کجاست و هیچ اثری از حدیث و ماشینش نبود. 15 روز از گم شدن حدیث میگذره و تنها کسی که توی این 15 روز کنار مادر حدیث بود مسعود بود، تا اینکه بالاخره پلیس بهشون اطلاع میده ماشین حدیث رو پیدا کردن. اما کجا؟ پلیس میگه ماشین حدیث حوالی میدون 15 خرداد مشهد همینجوری کنار خیابون رها شده. اونا توی ماشین لکه های خون پیدا کرده بودن و آزمایش‌ها نشون میداد که اون خون توی ماشین خون خود حدیثه. موبایلش هم توی آزادراه باغچه به سمت تهران پیدا شد، اما اثری از لپتاپش توی ماشین نبود، ولی لوازم فیلم برداریش توی ماشین بود. نکته عجیب اینجا بود که هیچ ردی از اینکه کسی تلاش کرده باشه وارد گوشی حدیث بشه تا بتونه اطلاعاتش رو پاک کنه نبود و همین باعث شده بود پلیس به این نتیجه برسه که این یه ناپدید شدن ساده نیست، بلکه میتونه یه قتل عمد باشه. هیچ خبری از حدیث نبود تا اینکه یه روز مسعود میاد سراغ مادر زنش و بهش میگه حدیث رو دزدیدن و آدمرباها با مسعود تماس گرفتن و بهش گفتن مادر حدیث باید مبلغ 1 میلیارد تومان به ما پرداخت کنه تا ما دخترش رو آزاد کنیم. و این مادر دلشکسته این موضوع رو باور میکنه و شروع میکنه به دست و پا زدن برای جور کردن اون مبلغ. اولش قصد نداشت چیزی به پلیس بگه و قرار بود با هماهنگی مسعود جمعه ساعت 11
بره سر قرار و پول و تحویل بده و دخترش رو ببینه. اما بالاخره این قضیه رو به پلیس میگه و اونا ازش میخوان که نه پول رو جور کنه نه سر قرار بره و وقتی میفهمن مسعود شوهر حدیث رابطه بین مادر و آدمرباها شده، اونو احضار میکنن اداره آگاهی. مسعود صبح اون روز به مادرزنش پیام میده که اتفاقی افتاده، شما به پلیس حرفی زدید، آخه منو احضار کردن کلانتری، چرا باید به من شک کنن؟ مادر حدیثم در جواب بهش میگه من دخترمو میخوام، هر طوری که شده. متاسفانه توی این مدت خیلی از اطرافیان و فامیل های این خانواده به مادر حدیث گفته بودن که شک نکن، کار دامادته. اما مادر حدیث نمیتونست باور کنه چون شدت علاقه این دو نفر رو به هم دیگه دیده بود، پس غیر ممکن بود زیر سر دامادش باشه. بعد از ورود مسعود به کلانتری اونو بازداشت میکنن و ساعت 12 همون شب مسعود به قتل همسر خودش حدیث اسلامی اعتراف میکنه. مادر حدیث تا فردا صبح اون روز منتظر خبری از دامادش بود که زنگ بزنه و بگه شک پلیس بیجا بوده، اما وقتی میبینه هیچ خبری از دامادش نمیشه متوجه میشه که حرف اطرافیانش واقعیت داشته و همه چیز زیر سر داماد نامردش بوده. مسعود توی اعترافاتش گفته که حدیث رو توی همون باغ به قتل رسونده و همونجا اون رو دفن کردن. صبح روز بعدش پلیس به مادر حدیث اطلاع میده که دامادت حدیث رو به قتل رسونده و از اون شب به بعد هر شب مادر حدیث کابوس میدید، چون متاسفانه یه فردی که شاید خیلی هاتون اون رو دیده باشید و دنبالش کنید یک خبر کاملا کذب رو انتشار میده و یک شایعه کثیف پخش میکنه در مورد حدیث که باعث میشه مادر حدیث قلبش بیشتر به درد بیاد. این فرد توی شایعه‌ای که پخش کرده بود گفته بود این دختر از قصد وارد زندگی یه مرد پولدار شده و طمع مال و زمین داشته و یه دختر خون خراب کن بوده و مسعود به خاطر زمینی که حدیث ازش گرفته بوده اونو کشته تا زمینو پس بگیره. مسعود متأهل بوده، اونم قبل از اینکه با حدیث ازدواج کنه 2 هم بچه داشته، اما این مادر و دختر از تأهل مسعود بیخبر بودن و این حرفا باعث شده بود مادر حدیث بیشتر اذیت شه، چون یه عده در تلاش بودن چهره این دختر رو خراب کنن و ازش چهره‌ای بسازن که دنبال پول بوده، در صورتی که بابت ساخت اون باغ حدیث کلی از درآمد خودشو گذاشته بوده وسط. تازه این آقا میخواست وام 1 میلیاردی به اسم حدیث بگیره و قسطاشو بندازه گردن زنش. حدیث هرچی طلا داشت توی دوران مجردیش با درآمد خودش خریده بود و کسی که در واقع آویزون بود حدیث نبود بلکه مسعود بود. جلوتر بهتون میگم چرا. در واقع مدارک قتلی که مسعود و برادراش مرتکب اون شده بودن توی لپتاپ حدیث بود و این تنها انگیزشون برای به قتل رسوندن این دختر بود. مسعود توی اعترافاتش گفته قبل از اینکه حدیث رو بکشیم ما 3 بار برنامه داشتیم که اونو به قتل برسونیم، چون داشت ازمون مدارک جمع میکرد و قصد داشت ما رو به پلیس لو بده. یکی از دوستای حدیث به پلیس گفته لحظه‌ای که حدیث رسیده در باغ داشته با اون صحبت میکرده و اگر یادتون باشه حدیث 2 گوشی داشته. همون لحظه با گوشی دیگه‌اش به مسعود زنگ میزنه و میگه عشقم درو باز کن، من پشت درم. این در حالیه که دوستش همچنان پشت خط بوده و صدای مسعود که روی اسپیکر بوده رو میشنوه و پلیس دیگه دستش توی پرونده بازتر شد چون یک شاهد هم پیدا کردن. فردای دستگیری مسعود پسر خالش هم دستگیر میشه چون در واقع قاتل اصلی این پرونده اون بود. مسیب پسرخاله مسعود متولد سال 75 بود و دیپلمم نداشت، سربازی نرفته بود و دنبال معافیت بود. سابقه کیفری هم داشت. سال 89 به خاطر نزاع دست جمعی و چاقوکشی زندان رفته بود. 6 سال قبل ازدواج کرده بود و یه بچه 5 ساله داشت و زنش الان بچه دومشون رو باردار بود. مسیب میگه 10 سال پیش معتاد شده. سال 91 رفته تهران و به عنوان یک نونوا توی یک نونوایی مشغول به کار شده و اونجا به خاطر محیط کارش و همکاراش درگیر اعتیاد میشه.
اما این اواخر به خاطر هزینه‌های مواد مخدر نمیتونسته از پسشون بر بیاد و به شدت لنگ پول بوده. از طرف دیگه انگشت پاش مو برداشته بوده و نمیتونسته کار کنه و میگه انقدر مشکلات مالی داشتم که حتی اگر مسعود بهم 5 میلیون تومان پول میداد بازم همه این کارا رو میکردم. مسعود به مسیب گفته بود که توی این مدت برای زن دومش کلی خرج کرده، طلا خریده، گوشی آیفون خریده و این زن قانع نیست و داره تلاش میکنه تنها زمینش رو ازش بگیره. مسیب تمام حرفای مسعود رو باور میکنه چون مسعود وقتی داشته این حرفا رو میزده مدام گریه میکرده و بعد نقشه قتل همسرش رو با این مرد مطرح میکنه و بهش میگه یه پولی این وسط هست، با هم دیگه میخوریم. مسعود یه اسلحه در اختیار مسیب میذاره و تمام مقدمات قتل همسرش رو فراهم میکنه. حتی یه بیل میذاره کنار دیوار باغ تا بعد از اینکه حدیث به قتل رسید مسیب بتونه خیلی راحت با اون بیل جسد حدیث رو اونجا دفن کنه. مسیب میگه خیلی عذاب وجدان داشته و اگر پلیس دستگیرش نمی‌کرده قصد داشته خودش بره پیش پلیس و خودش رو تحویل بده چون به قدری با ترس زندگی میکرده که آرامش از زندگیش رفته بوده. مسعود 35 ساله توی اعترافاتش گفته تا کلاس دوم دبیرستان بیشتر درس نخونده، توی نیشابور به دنیا اومده، اما وقتی 3 سالش بوده با خانواده رفته سمت کرج چون پدرش کارخونه ذوب فلزات داشته. وقتی 18 سالش میشه دوباره برمیگردن به نیشابور و توی 19 سالگی با دختر داییش ازدواج میکنه و الان یه دختر 14 ساله و یه پسر 6 ساله داره. سال 92 وقتی ورشکست میشه ناچار میشه بیاد پیش برادراش و مشغول به کارشه چون اونا توی کار داربست بودن، نصب و فروشش، و توی سال 95 موفق میشه خودش یک انبار اجاره کنه و کار مستقل خودش رو راه بندازه. همچنین گفته بعد از عقدش با حدیث اصلا دلش نمیخواسته که زن اولش از ازدواج دومش با خبر شه. در مورد قتل همسرش هم میگه من شرایط رو فراهم کردم و بعد به مسیب پسرخالم زنگ زدم چون میدونستم اون لنگ پوله و به هم نه نمیگه. اما بعد از قتل عذاب وجدان گرفتم و پنهانی میرفتم جایی که حدیث دفن بود و اونجا بالا سر مزارش گریه میکردم چون حدیثو خیلی دوست داشتم. مادر حدیث میگه بعد از گم شدن دخترش توی اون 15 روز تازه متوجه شده که دامادش متأهل بوده، اونم از روی تماس‌ها و رفتارش، در صورتی که شناسنامه‌ای که باهاش حدیث رو عقد کرده بود کاملا خالی و سفید بوده و اون شناسنامه جعلی بوده، دقیقاً مثل افراد خانواده‌اش. مادر و برادرهایی که شب خواستگاری اومده بودن خونشون مادر و برادرهای واقعیش نبودن. مسعود اعتراف میکنه ماشه رو خودش نکشیده و اصلا مسیب و برای این اجیر کرده بود که اون زنش رو به قتل برسونه. اما میگه نقشه قتل حدیث رو کاملا خودم برنامه ریزی کردم و پسر خالم با اون اسلحه‌ای که حدیث توی خونه پیدا کرده بود و خودش باهاش شلیک کرده بود حدیث رو به قتل رسوند. پزشکی قانونی توی گزارشش اعلام کرد که حدیث به خاطر شلیک گلوله به سرش از فاصله نزدیک کشته شده و فوت شده و این قتل یک قتل کاملا عمدیه. مهمترین انگیزه قتلی که رسانه‌ها بهش اشاره کردن اختلاف سر مالکیت اون باغ بوده، اما اون باغ به اسم حدیث ثبت شده بود و شوهرش میخواسته اون رو پس بگیره. در واقع انگیزه اصلی قتل ترس مسعود از فاش شدن اطلاعات و رازهایی بود که حدیث از مسعود و برادراش میدونست. اونا شک نداشتن که این دختر در حال جمع کردن مدارک بر علیه اوناست و قصد داره لوشون بده. برای همین بارها نقشه قتلشو برنامه ریزی کردن تا بتونن حذفش کنن. اما قبل از اینکه برنامه قتل اجرا بشه قولنامه رو از توی خونه مادر حدیث دزدیدن قولنامه برای گرفتن وام نبود بلکه برای این بود که بعد از قتل حدیث دست این خانواده به اون باغ نرسه و کسی نتونه اون باغو پلم کنه. از اونجایی که قولنامه از خانواده حدیث دزدیده شده این خانواده قولنامه رو ندارن و نتونستن اون باغو پس بگیرن یا پلمپش کنن و هنوز اون باغ دست برادرای مسعوده. و جالب
جالبه بهتون بگم که همچنان برادرای مسعود دارن اون باغو اجاره میدن و توش مراسم میگیرن. تولد، عقد، عروسی. جهیزیه حدیث هم همچنان توی اون باغه و هنوز هیچ کدوم از وسایلش رو به خانواده بر نگردوندن. طبق گفته مادر حدیث اون باغ توی روستای بهار، جاده خینرب، چراغچی و توی طرحچیه و ازتون خواهش میکنم اگر اون حوالی مراسم میگیرید خیلی مواظب خودتون باشید. مادر حدیث میگه دخترمو با نقشه کشتن در حالی که 20 روز بعد قرار بود عروسی بگیریم. الانم مسعود آزادانه توی شهر میچرخه چون معاونت در قتل داشته و من هر روزم سر مزار حدیث میگذره. تنها خواستم اینه که حکم قاتل دخترم سریع اجرا شه. نه باغ برام مهمه نه طلا. فقط میخوام قاتل قصاص شه تا روح حدیث آروم بگیره. در مورد نحوه قتل 2 تا روایت وجود داره. یه عده میگن حدیث با ماشین وارد باغ شده، با مسعود درگیر شده و حین درگیری مسیب اومده جلو و به سر این دختر شلیک کرده. اما روایت اصلی اینه که حدیث پشت در باغ توی ماشینش نشسته بوده، شیشه ماشین رو میده پایین تا با زارب که فامیل و آشنای شوهرش بوده صحبت کنه، اما همون لحظه زارب بهش شلیک میکنه و این دختر توی ماشین خودش به قتل میرسه. برای همین بوده که توی ماشینش آثار و رد خون دیده شده. همون شب که مسعود و پسرخالش جای جسد حدیث رو توی باغ نشون پلیس میدن، اعتراف میکنن که طلاهای حدیث رو هم از دست و گردن و گوشش قیچی کردن، در آوردن و با کلتی که بهش شلیک کرده بودن همه رو توی بولوار کشاورز مشهد چال کردن. در واقع منتظر شرایط مناسب بودن که برن سراغ طلاها رو در بیارن و بفروشن و با هم تقسیم کنن. دادگاهشون برگزار شد و طبق صحبت‌های مادر حدیث مسعود حکم قصاص و مسیب 25 سال حبس گرفت و بعد از اینکه مسیب قتل رو گردن گرفته کلاً 5 ماه بیشتر زندان نبوده و بعد با وثیقه آزاد شده. خود مسعود هم اوایل با وثیقه آزاد بوده چون مشارکت در قتل داشته. الان خانواده حدیث باید ما با تفاوت دیه مسعود رو پرداخت کنن تا حکمش اجرا شه. یه سری شک و شبهه برای عده به وجود اومده بود که شاید مسعود برای اینکه اموالش رو از زن اولش پنهان کنه اونو به نام حدیث زده، ولی باید بهتون بگم که اون زمین فقط متعلق به مسعود بود و بنایی که توش ساخته شده بود کاملا با درآمد و پسنداز این دختر ساخته شده بود و خیلی از اطرافیان مسعود میگن حتی اون زمین رو مسعود بابتش 1 ریال هم پول نداده و از 1 نفر بالا کشیده. و دردناکتر از همه اینه که اون خانواده تا همین لحظه دارن از اون ملک پول در میارن، در صورتی که این دختر رو توی همون ملک به قتل رسوندن. یه عده دیگه میگفتن که این دختر از اول میدونسته مسعود متأهله و با وجود اینکه میدونسته متأهله باز به رابطش ادامه داده و حاضر شده عقد مردی بشه که با یه زن دیگه قبلا ازدواج کرده و ازش 2 تا بچه داره. اما باید بهتون بگم این حقیقت نداره، چون اگر واقعی بود این دختر چرا باید مدام به شوهرش مشکوک میشد، شک میکرد، تعقیبش میکرد و اصلا همین دروغا و پنهانکاری های مسعود بود که این دختر رو کنجکاو کرد و باعث شد جونش به خطر بیفته. از روز اول این دختر شناسنامه سفید مسعود رو دیده بود و اگر میدونست زن داره چرا باید میرفت پیامهاش رو چک کنه یا تعقیبش کنه. پدر حدیث هیچ جای این پرونده ازش اسمی برده نشد چون حضانت و مسئولیت این پرونده بر عهده مادر حدیث گذاشته شده و خیلی ها از این میترسن که شاید پدر حدیث بره و به قاتل دخترش رضایت بده و بابت مرگ دخترش از قاتل دیه بگیره. اما باید بهتون بگم چنین چیزی ممکن نیست، چون 0 تا 100 رسیدگی و اختیارات این پرونده رو به عهده مادر حدیث گذاشتن و ایشون هم دارن تمام تلاششون رو میکنن که قاتلین این پرونده مجازات بشن. قتل حدیث فقط پایانه زندگی نبود، بلکه سندی بر این بود که یه انسان میتونه توی هر شرایطی انسانیتش رو با مال دنیا معامله کنه و هیچ نقشه‌ای انقدر کامل نیست که بتونه حقیقت رو برای همیشه دفن کنه. هیچ رابطه‌ای با دروغ دوام نمیاره. یا خودتو نابود میکنی با دروغ گفتن
یا روح طرف مقابل تو و توی دنیای جرم و جنایت هیچ قتلی بدون دلیل اتفاق نمیفته. اما هیچ دلیلی توی این دنیا انقدر قانع کننده نیست که بتونه قتل کسی رو توجیه کنه. میگن گذر زمان همه چیزو حل میکنه، اما برای مادری که جسد دخترش رو تنهایی تحویل گرفت، گذر زمان فقط درداشو عمیق‌تر میکنه و این همون تراژدی بی‌پایان جنایته. از صمیم قلبم برای حدیث عزیز آرزوی آرامش و برای خانواده محترمش طلب صبر دارم و ممنونم که تا این لحظه کنارم بودید و بی‌صبرانه منتظر شنیدن نظرات کارشناسانتون توی کامنت ها هستم. و اگر تا این لحظه این ویدیو رو لایک نکردید، میتونید از همین پایین این ویدیو رو لایک کنید، هایپ کنید و کانال رو سابسکرایب کنید. بهتون پیشنهاد میکنم ویدیوهای قبلی کانال رو از دست ندید و مرسی.